زیبا بکشیم. نقاشی زیبا مذهبش بین المللی جهانیه. کمی علما خودشون آپدیت بکنن، به روز بکنن، لوکس بکنن. خدا لبخند تو لب گذاشته که لبخند بزنیم. بعضی فکر میکنن تا شیخ شدن باید اخم بکنن که این هیبت عالمه. کی گفته این هیبت عالمه؟ حضرت علی لبخند میزد ولی کسی جرئت نمیکرد چه؟ هیچ ظالمی درش طمع نمیکرد، لبخند هم میزد. پس این ذهن باید حرکت بکنه تا مجهولات زندگیمون رو کشف بکنیم. کسی دیگه کشف نمیکنه غیر از خودمون. پیشنهاد خیلی خوب بود آقای دکتر دادن. مرکز قرآن